تصور کن یه شبه بدون هیچ اخطاری صدات رو ببرن. نه پیام میره، نه خبر میاد، نه کسی میدونه بیرون چه خبره. این فقط قطع اینترنت نیست، قطع دیدن و شنیدن توه. سوال اینجاست وقتی ارتباط رو قطع میکنن دقیقاً از چی میترسن؟ و مهمتر از اون، اگه اینترنت برگرده آیا تو همون آدم قبلی میشی؟ به آلفای درون خوش اومدی. قطع اینترنت در زمان بحران مثل بستن رگ‌های حیاتی یک شهر در حال انفجاره. وقتی همه چیز به هم میریزه، اولین چیزی که هدف قرار میگیره جریان اطلاعاته، چون حقیقت در تاریکی خیلی راحت‌تر دفن میشه. دولت‌ها خوب میدونن که یک توییت یا یک ویدیو از وسط معرکه میتونه جرقه‌ای باشه که کل انبار باروت رو به هوا ببره و کنترل اوضاع رو از دستشون خارج کنه. این قطع ارتباط صرفاً یک اختلال فنی نیست، بلکه یک سلاح استراتژیک برای ساکت کردن فریادهایی که میخوان شنیده شن. حالا چرا این کارو میکنن؟ دلیل اصلیش مدیریت روایت یا همون داستانسرایی به نفع خودشونه. وقتی اینترنت نباشه، تنها صدایی که به گوش میرسه صدای بلندگوهای رسمی و رسانه‌های دولتیه که دنیا رو اونجوری که دوست دارن نشون میدن. در غیاب اینترنت، شایعات جای واقعیت رو میگیرن و مردم توی یک خلأ اطلاعاتی وحشتناکی رها میشن. جایی که نمیدونن دوست کیه و دشمن کجا کمین کرده. این ابهام بزرگترین ابزار برای سرکوب هر نوع جنبش سازمان یافته و خودجوش مردمی به حساب میاد. از طرفی قطع اینترنت باعث میشه هماهنگی بین گروه‌های معترض عملاً به صفر برسه. توی دنیای امروز شبکه‌های اجتماعی نقش ستاد فرماندهی رو برای آدم‌های عادی بازی میکنن. وقتی این شبکه از هم میپاشه، مردم تبدیل میشن به جزیره‌های جدا افتاده‌ای که نه از حال هم باخبرن و نه میتونن برای قدم بعدی نقشه بکشن. این ایزولاسیون اجباری ترس رو توی دلها میکنه، چون هر کسی فکر میکنه در برابر طوفان حوادث کاملا تنها و بیپناه مونده و هیچ حمایتی نداره. اما تأثیر این اتفاق روی بیداری جمعی خیلی پیچیده و گاهی برعکس اون چیزیه که فکر میکنیم. درسته که قطع اینترنت سرعت انتقال خبر رو میگیره، اما همزمان یه حس خشم عمیق و اتحاد ناخودآگاه رو هم بیدار میکنه. مردم وقتی میبینن حق دسترسیشون به دنیا قطع شده، بیشتر از قبل تشنه حقیقت میشن و میفهمن که لایه‌های زیرین قدرت چقدر از آگاهی اونا وحشت داره. این محرومیت خودش تبدیل به سندی میشه که نشون میده اوضاع اصلاً عادی نیست و حقیقت بزرگی پنهان شده. وقتی چشمای دیجیتال بسته میشه، چشمای واقعی بازتر میشن و مردم به روش‌های سنتی برای انتقال پیام رو میارن. دیوارنویسی، شبنامه‌ها و دهان به دهان گشتن اخبار دوباره جون میگیرن و یک نوع ارتباط انسانی عمیق شکل میگیره که هیچ فیلترینگی نمیتونه جلوش رو بگیره. اینجاست که بیداری جمعی از فضای مجازی به کف خیابون و لایه‌های پنهان جامعه نفوذ میکنه. در واقع قطع اینترنت شاید جسم حرکت رو کند کنه، اما روح کنجکاوی و پرسشگری رو توی جامعه به شدت صیقل میده و تیز میکنه. در تاریکی مطلق دیجیتال یک جور همبستگی غریزی متولد میشه که خیلی خطرناکتر از هماهنگی‌های آنلاینه. وقتی آدما نمیتونن با موبایل هاشون با هم حرف بزنن، مجبور میشن به چشم‌های هم نگاه کنن و اعتماد رو در دنیای واقعی بسازن. این مدل از بیداری ریشه‌های عمیق‌تری داره، چون بر پایه لمس مستقیم رنج و حضور فیزیکی بنا شده، نه فقط لایک و کامنت. سکوت شبکه‌ها صدای تپش قلب جامعه رو بلندتر میکنه و این همون چیزیه که سیستم‌های امنیتی همیشه ازش وحشت داشتن. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو با چیزی که گفته شد هم حسی کردی و اگه فکر میکنی این حرفا باید بیشتر شنیده بشن، الان بهترین زمانه که ویدیو رو لایک کنی و کانال رو سابسکرایب کنی. این کار ساده کمک میکنه آگاهی تو همین تاریکی به آدم‌های بیشتری برسه. قطع اینترنت در واقع اعتراف صریح قدرت به استیصاله، حتی اگه ظاهرش مقتدرانه به نظر بیاد. مردم این پیام غیر کلامی رو خوب دریافت میکنن. ما نمیتونیم
با منطق و رسانه جلوی شما رو بگیریم، پس کلاً بازی رو تعطیل می‌کنیم. این حرکت نقاب دموکراسی و آزادی رو از صورت‌ها کنار میزنه و ماهیت عریان و خشن کنترل رو به نمایش میذاره. آگاهی از این ضعف سیستم به مردم قدرت روانی عجیبی میده که در بلند مدت هیچ سانسوری حریفش نمیشه. یکی دیگه از ابعاد پنهان این ماجرا قطع شدن ارتباط با دنیای بیرونه که مثل یک معاصره قرون وسطایی عمل میکنه. وقتی مرزهای دیجیتال بسته میشه، جامعه احساس میکنه توی یک اتاق تاریک زندانی شده و نگهبانها هر کاری بخوان میتونن انجام بدن. این حس تعلیق و بیخبری روان جمعی رو به سمت یک نقطه جوش میبره که دیگه راه برگشتی نداره. بیداری در این مرحله دیگه فقط کسب اطلاعات نیست، بلکه تبدیل به یک اراده برای بقا و دیدن نوری در انتهای تونل میشه. تاریخ نشون داده که قطع اینترنت مثل یک دوره فشرده خودشناسی برای ملت‌ها عمل میکنه. مردم یاد میگیرن که چقدر به ابزارهای بیرونی وابسته بودن و حالا چطور باید از منابع درونیشون برای تحلیل اوضاع استفاده کنن. این یعنی انتقال از آگاهی تزریقی به آگاهی تحلیلی، جایی که هر فرد خودش تبدیل به یک رسانه و یک تحلیلگر میشه. در واقع تاریکی تحمیلی باعث میشه که ذهنها برای پیدا کردن حقیقت شروع به درخشش کنن و الگوهای پنهان قدرت رو ببینن. از منظر بین المللی هم این سکوت ناگهانی مثل یک آژیر خطر بلند برای کل جهان عمل میکنه. وقتی کشوری از نقشه دیجیتال جهان ناپدید میشه، نگاه‌ها به سمتش برمیگرده و کنجکاوی جهانی تحریک میشه. این یعنی قطع اینترنت نه تنها آگاهی داخلی رو بیدار میکنه، بلکه یک بیداری جهانی رو نسبت به اون نقطه جغرافیایی رقم میزنه. اونها میخوان صدایی شنیده نشه، اما با این کار سکوت انسانها تبدیل به بلندترین فریاد در فضای دیپلماسی و حقوق بشر بین المللی میشه. تأثیر مخرب دیگه روی اقتصاد و زندگی روزمره است که خودش بنزینیه روی آتش خشم عمومی. وقتی مردم نتونن نون بخرن، تاکسی بگیرن یا کارهای سادهشون رو انجام بدن، بیداری سیاسی با درد معیشت گره میخوره. اینجاست که حتی آدمهای غیر سیاسی هم به صف منتقدین میپیوندن، چون میبینن زندگیشون قربانی بازیهای قدرت شده. این نوع بیداری خیلی ریشه‌ای و ملموسه، چون مستقیما با شکم گرسنه و جیب خالی و درماندگی در کارهای روزمره در ارتباطه. قطع ارتباطات در واقع یه جور جراحی بدون بیهوشی روی پیکره جامعه است که دردش تا سالها فراموش نمیشه. این تجربه تلخ حافظه جمعی رو تغییر میده و یک شکاف عمیق بین ملت و سیستم ایجاد میکنه که با هیچ وصله‌ای جوش نمیخوره. مردم بعد از وصل شدن دوباره اینترنت دیگه اون آدم‌های قبلی نیستن. اونها حالا میدونن که چطور میشه در یک لحظه همه چیز رو ازشون گرفت. این ترس به یک احتیاط هوشمندانه و یک بیداری استراتژیک برای روزهای سخت‌تر تبدیل میشه. راز بزرگ اینه که آگاهی مثل آبه. هر چقدر هم جلوش رو سد کنی، بالاخره راهش رو از بین ترک‌ها پیدا میکنه. قطع اینترنت ممکنه جریان آب رو موقتاً بند بیاره، اما فشار پشت سد رو هر لحظه بیشتر و خطرناکتر میکنه. بیداری جمعی یعنی فهمیدن همین فشار، یعنی درک این که وقتی صدایی شنیده نمیشه یعنی حقیقت بزرگی در حال وقوعه. در واقع تاریکی تحمیلی بهترین آزمایشگاه برای تولید نخبگان جدید و شیوه‌های نوین مبارزه و مقاومت مدنی در بطن جامعه است. در نهایت باید گفت که اینترنت فقط یک ابزار نیست، بلکه بخشی از کالبد انسان مدرن شده و قطع کردنش مثل قطع عضو میمونه. این درد مشترک آدم‌هایی رو که هیچ وجه اشتراکی با هم نداشتن در یک جبهه متحد قرار میده. بیداری جمعی در این لحظه رخ میده، وقتی همه میفهمن که دشمن مشترکشون همون چیزیه که مانع دیدن و شنیدنشون میشه. این اتحاد ناشی از محرومیت، قدرت تخریبی و در عین حال
سازندگی بسیار بالایی داره که هیچ ارتشی حریفش نمیشه. پس دفعه بعد که دیدی اینترنت قطع شده، بدون که پشت این پرده سیاه یک بازی بزرگ در جریانه که تو هم جزئی از اون هستی. این قطع شدن دعوتنامه‌ایه برای دیدن چیزهایی که در حالت عادی بهشون توجه نمی‌کردی. بیداری واقعی از همون لحظه‌ای شروع میشه که میفهمی چقدر ازت میترسن که حاضر شدن کل دنیای دیجیتالت رو نابود کنن. در نهایت نور آگاهی از درون همین تاریکی هست که بیرون میزنه و راه رو برای فرداهای روشن‌تر و آگاهانه‌تر باز میکنه. اگه میخوای این نوع نگاه و تحلیل عمیق به اتفاقات ادامه پیدا کنه، حتما کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن. نظرت رو تو بخش کامنت ها بنویس. به نظرت قطع اینترنت بیشتر باعث ترس میشه یا بیداری؟ اینجا جاییه که سوال پرسیدن خودش یه جور مقاومته.